میکنه. فامیلی که 30 نفر است، یک سرپرست نداره، یک سرپرست، کسی قرض هم برش نمیده. اون مولای نامولا، اون آجی ناجی، اون ملکی ناملک. تو را بالله قسم یک روز غمی همین خاندان خوردی که از اهل مسجدت است، مقتدی مسجدت است، خسته باشی گفته باشی که همین جا یک خانه به سرپرست باقی مانده سیاسراست، اوی سیاسرا رویشان میسوزه، از کسی سوالم نمیتونه، حرفه‌ای نیست. و خاندانایی را خبر دارم که فقط گندنه را میگیرن، جوش میده در دیگ، خلاص خیر و خلاص. تو خود مسلمان میگیری، محبت رسول الله را داری، دعوی محبت رسول الله را میکنی. امروز ملت تباه شده، در بدر شده، ملت در گمراهی و در شرک روان است. او تو بری خود امام همینطور مردم ها را گرفته ای که با پیری خود سجده کنه او مولا امامی تو هم باشه. مشرک که امامتش درست است؟ کسی که مشرک باشه سجده حقیقی است. هد میدانه که سجده حقی الله است. وجدتها و قومات، یافتم همی زنه قومش یسجدون للشمس که سجده برای آفتاب میکنه، من دون الله، غیر از الله، سجده خو حقی الله است. و زین لهم الشیطان، مزین کرده برشان شیطان، مثل که بمام می کارا را شیطان مزین کرده اعمالهم، کارایشانه. فصدهم، من کرده ای مردم را عن السبیل، مراد از راه کدام راست اینجا؟ صراط مستقیم. صراط مستقیم کدام راست؟ راه توحید. راه چی؟ یک تا پرستی. فهم لا یهتدون، پس این مردم ها هدایت یافتن نمیشوند. الله یسجدوا لله، هد اعلان میکنه چرا سجده نمیکنن به یک الله؟ کدام الله؟ الذی والله یخرج الخبأ فی السماوات، که میکشه، یخرجو که میکشه الله متعال چیزای پوشیده را فی السماوات که در آسمان هاست. باران پوشیده است، یک دم ابر فرمان میده، آبی ریزان در زمین پایان میشه، زمین یک دم. باز والارض، از زمین میکشه چیزای پنهانه، گیاه ها و درخت های پنهانه یک دم بالا میکشه. و یعلم ما تخفون و ما تعلنون، میدانه آن چیزی را که شما پنهان کرده و آشکارا کرده. هدهد دلیل سنده، سند توحید بیان میکنه. قابل سجده ذاتی است که باران از بالا روان میکنه، از زیر از زمین یک دم گیاه و میوه ها را میرویانه و اما چیزای تو را خبر داره. سجده تلاوت سر ما شما شد. همین رقم چی هست؟ طرف یک کمی دست چپ. کمر شیطان میده کردی بخیر، حالی خاکباد سری خود میکنه که وای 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 اولاد آدم مامور به سجده شد، سجده کرد، من مامور شدم لیکن رانده رحمت الله شدم. ماشاءالله، الله براتان اجر بده.